شپردز پای یه غذای انگلیسی بسیار بسیار خوشمزه. سلام، سارا هستم. سلام، من سارا هستم. من و مامانم امروز میخوایم یه غذای خیلی خوشمزه درست کنیم. یه غذا یا پیش غذای انگلیسی خیلی خیلی خوشمزه. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنین، زنگوله رو هم فعال کنین، لایک کنین. از طریق کامنت ها جوابگوی همه سوالاتتون هستم. بریم شروع کنیم. مواد لازم: 2 عدد سیب زمینی پخته شده یا رنده شده، نمک به میزان لازم، کره 1 قاشق غذاخوری، پنیر موزارلا به دلخواه، پنیر خامه‌ای، نصف قاشق چای خوری، فلفل سیاه، آویشن تازه، حدوداً یه چند اسلایس قارچ، ذرت به میزان لازم، پیاز 1 عدد، سیر 1 حبه، 2 قاشق غذاخوری خامه، 100 گرم گوشت چرخ شده گوساله، حدوداً 1 قاشق غذاخوری فلفل نگینی ریز و 1 استکان عصاره گوشت یا مرغ. الان سیب زمینی های پخته شده و رنده شدهمون رو از این صافی ها با توری های خیلی ریز رد میکنیم، به خاطر اینکه یک پوره خیلی خیلی سبک به ما میده. خیلی زمان بره و سخته، ولی خب کیفیت پوره خیلی متفاوته. شروع میکنیم با پشت قاشق از همین توریمون ردشون میکنیم. هممون میدونیم که برای درست کردن یه پوره خیلی خوشمزه به شیر احتیاج داریم. خب شیر اضافه میکنیم، خامه، و کره. اینا رو حسابی با هم دیگه میکس میکنیم. نمک و فلفل سیاه هم بهش اضافه میکنیم و حسابی با هم دیگه قاطی میکنیم. باید کاملا یک پوره 1 دستی درست کنیم. میریم برای آماده کردن مواد چرخیمون. ببینید کره رو توی مایتابه میندازیم. پیاز آب گرفته شده به کره اضافه میکنیم. حریره سیر رو اضافه میکنم و شروع میکنم به سرخ کردن. حتما هر کجا که از کره استفاده کردین و لازم بود که زمان زیادی روی گاز بمونه، از روغن سرخ کردن یا روغن مایع خیلی کم 1 قاشق غذاخوری اضافه کنید که کره نسوزه. شروع میکنیم به سرخ کردن تا جایی که عطرشون در بیاد. خب الان گوشت چرخ کردمون رو اضافه میکنیم. و شروع میکنیم به تفت دادن. بعد اینی که تا این حد سرخ شد، قارچ رو اضافه میکنم. خب ببینید من یک کوچولو رسیپی خودم رو توی این غذا اجرا کردم، به دلیل اینی که خب من دوست دارم این پیش غذام ذرت باشه، فلفل دلمه باشه، ولی اگر دوست ندارید میتونید اضافه نکنید. از 1 برگ آویشن تازه استفاده میکنم و فلفل.
نمک، یک قاشق غذاخوری پنیر خامه‌ای اضافه میکنم و شروع میکنم حسابی مواد رو با هم دیگه سرخ میکنم. اگر دوست دارین حتما به این موادتون رب گوجه اضافه کنید و حالا آب گوشت و یا آب مرغمون رو اضافه میکنیم و اجازه میدیم حدوداً 1 ربع تا 20 دقیقه موادمون جوش بخوره تا جایی که سسمون غلیظ شه و آبش تبخیر شه. الان 20 دقیقه زمان گذشت و سس گوشت ما به این سفتی و غلظت رسید که کافیه. الان من میام ظرفم رو که میخوام داخل فر بذارم شروع میکنم به مراحل چیدنش. اول از همه گوشت چرخ کردم و یعنی مواد گوشتم رو کف ظرف کاملا میریزم و با قاشق پهن میکنم صاف. خب الان پوره سیب زمینی رو اضافه میکنم و شروع میکنم به یک دست کردن و صاف کردن. حتما باید لایه هایی که استفاده میکنید ضخیم و خیلی کم آب و سفت باشه. خب روی ظرفم رو کاملا صاف کردم، پوره رو کاملا یک دست صاف کردم و میذارم داخل فر از قبل گرم شده با درجه حرارت 180 تا 200 درجه، چون گفتم که فرها با هم دیگه متفاوته. میذارم حدود 1 ربع تا 20 دقیقه توی فر تا روی سیب زمینیم کاملا برشته شه. خب من الان ظرفم رو از فر در آوردم چون میخوام که از پنیر ورقه موزارلا استفاده کنم، ولی اگر شما نمیخواین که از پنیر استفاده کنین اجازه بدین که حدوداً 10 دقیقه دیگه بیشتر بمونه توی فر تا جایی که کامل روی سیب زمینیتون برشته شه. من الان ورقه های پنیر موزارلا رو به ظرفم اضافه میکنم و حدود 5 تا 6 دقیقه میره داخل فر که روی پنیرم کاملا برشته شه. غذای ما آماده شد، میریم بدیم که تارا کوچولو تستش کنه بگه که چه طعمی شده. حاضری؟ بله. خب فقط تارا داغ نباشه. خب کوچولو فوت. به چه خوشمزه. شبیه چیه؟ طعمش مثل پیزای خیلی خوب. امیدوارم که توی خونه همتون درستش کنین، ازش لذت ببرین. کانال ما رو سابسکرایب کنید. خداحافظ.